درود میفرستم خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال رازه و من فراز هستم و خوشحالم که از اینکه یه بار دیگه این فرصت رو دارم که با هم دیگه چند دقیقه رو خلوت کنیم و همسفر باشیم. توی چنل راز معمولا من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و تمام تلاشم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوشت برسونم که برات تازگی داشته باشه. تا حالا واسه پیش اومده یه روزی طبق برنامه ریزیت پیش نره؟ چجوری میشه؟ از اونایی هستی که شلوغ میکنی، قهر میکنی و بازی رو به هم میزنی، یا اینکه بعد از یه چند دقیقه‌ای به خودت میای و متوجه میشی که زندگی ادامه داره و شرایط رو یه جور دیگه پیش میبری؟ امروز من بین این دوتا انتخاب دومی انتخاب کردم. یه جور دیگه برنامه ریزی کرده بودم که یه اتفاق دیگه ای میفته، ولی شرایط دیدم عوض شد و خیلی واسم کار راحتی بود که جر بزنم و بازی رو به هم بزنم، ولی دیدم که خودم از بقیه کارام عقب میمونم. یه 5-6 دقیقه طول کشید به خودم اومدم، ولی خوشحالم بابت این درکی که امروز دارم و تونستم اون انتخاب درست رو انجام بدم. حالم بد نشدش دیگه، فهمیدم اینم جزء روزمرگیه و باید اون کار عاقلانه و چیزی که نشون از بلوغ فکری میده رو انجام بدیم. اینو گفتم که پس ذهنت یه جا قلاب بشه، شاید یه روزی سر یه بزنگاهی به دردت بخوره. بریم با هم سراغ غزل امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تمرکز کنی. خب اگه آماده ای ببینیم و بشنویم غزل امروزا. اگر نباد غم دل ز یاد ما ببرد، نهیب حادثه بنیاد ما ز جا ببرد. اگر نه عقل به مستی فرو کشد لنگر، چگونه کشتی از این ورطه بلا ببرد. فغان که با همه کس غایبانه باخت فلک، که کس نبود که دستی از این دغا ببرد. گذار بر ظلمات است خضر راهی کو، مباد کآتش محرومی آب ما ببرد. دل ضعیفم از آن می کشد به طرف چمن، که جان ز مرگ به بیماری صبا ببرد. طبیب عشق منم باده ده که این معجون، فراغت آرد و اندیشه خطا ببرد. بسوخت حافظ و کس حال او به یار نگفت، مگر نسیم پیامی خدای را ببرد. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ شیرازی. این غزل با ناامیدی تمام سروده شده و حافظ در کمال مهارت و پختگی و احتیاط شرح احوال و رویداد اون زمونه رو با زبونی با ایهام بازگو کرده، همون جوری که معمول حافظه برای از بین بردن و فراموش کردن قصه دنیا و البته فشار زمونه باده نوشیدن و بیخبری رو توصیه میکنه تا مستی بتونه بر عقل پیروز بشه، تا از حادثه به سلامت عبور کنه، اون غمو بتونه تحمل کنه. با یه همچین توضیح یه نگاه میندازیم دوباره به بیت اول که میگه اگر نباده غم دل ز یاد ما ببرد، نهیب حادثه بنیاد ما ز جا ببرد. میگه اگه شراب نتونه غم و اندوه دلو از من دور کنه،
غارت حوادث روزگار و اون نهیبی که به من میزنه افکار، از بیخ ریشه کن میکنه منو. اگر نه عقل به مستی فرو کشد لنگر، چگونه کشتی از این ورطه بلا ببرد. میگه اگه درون دریای غم کشتی عقل با مست شدن لنگر نندازه، چجوری میخواد از این طوفان بلا جون سالم به در ببره؟ مستی کاری میکنه که عقل بتونه از شر اون غم خلاص و رها بشه. در واقع مستی و اینجا داره برای خودش تجویز میکنه به عنوان مسکنی که بتونه از این شرایط عبور کنه. و حافظ در بیت پایانی، در بیت 7 میگه بسوخت حافظ و کس حال او به یار نگفت، مگر نسیم پیامی خدای را ببرد. میگه حافظ در غم عشق سوخت و هیچ کس غم او رو به معشوق نگفت و معشوق هم اصلا متوجه نشد. میگه شاید نسیم به خاطر رضای خدا پیامی از او به گوش معشوق برسونه. با هم بریم ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو دستگیرمون میشه. میگه زندگی پر دردسری داشتی و الان هم اتفاقی برات رخ داده که حتی با فکر و اندیشه هم قابل حل نیست. یه جورایی در تنگنا و تاریکی قرار گرفتی و کورسوی امیدی برای خودت متصور نمیشی. هر چقدر که به شرایط فکر میکنی، از هر نظر میخوای ببینی، میبینی که چاره‌ای نیست و سودی در این ماجرا نمیبینی. با همه این اوصاف میگه امید تو از دل خارج نکن که به لطف الهی برات گشایش پیش میاد. گشایشی قراره برات تو این شرایط رقم بخوره که برای تو با معجزه فرقی نداره. پیام بهت میگه که تنها کسی که میتونه تو رو از این بلا و بد بیاری نجات بده خداست. پس بهش پناه ببر، چون که او بهترین پناه دهنده است. حالا این یعنی چی؟ یعنی این که ببخشید، این یعنی این که ما دست روی دست بذاریم تا منتظر باشیم خدا کارشو انجام بده؟ نه، مسلماً که منظور این نیست. یعنی چی؟ یعنی ما بشینیم و دست روی دست بذاریم و بگیم خب خدا یا الهی به امید تو ما قبولت داریم، دمت گرم، ببینم چی کار میکنی، برو درسته. نه، این نیست ماجرا. زمانی که ما به وجود و حضور یک نیروی برتر مثل خدا، پروردگار، آفریدگار، هر اسمی که دوست داریم روش بذاریم، به وجودش و حضورش ایمان داریم، ناخودآگاه دلمون یکم آروم میگیره. میتونیم یه پدری بزرگتر حواسش به ما هست. رابطه ما با خدا مثل رابطه پدر و فرزندیه. هر چقدر ما کار بد کرده باشیم، هر چقدر که ما ناآگاه باشیم، میدونیم یه بزرگتری حواسش به ما هست که سر وقتش به کمکمون میاد و این باعث میشه که ما یکم دلمون آروم بگیره. این باعث میشه که ما صبورتر باشیم. این باعث میشه که وقتی حضور خدا رو تو زندگیمون داریم بخوایم یکمی فکر کنیم، یکمی از دیگران کمک بگیریم و اجازه بدیم که دیگران هم بهمون کمک کنن. زمانی که حضور خدا تو زندگیت پررنگ باشه، غرور و تکبر نیست و این همون شاه کلید کمک دیگران به ماست. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. پوینده باشی و پایدار.